سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان. این هفته براتون این لباس رو آماده کردم که از بافت حصیری یا یه نوع شطرنجی هستش که بافت به این شکل هست دوستان. ببینید هم قسمت جلو و هم قسمت پشتش از این بافت استفاده کردم به این صورت و از دو تا تکه تشکیل شده. از قسمت پایین بافته میشه و بعد این قسمت ها دونه گرفته میشه، هم این قسمت هم این قسمت و هم برای جلوی کلا دونه گرفتم و به صورت کشباف 2x2 بافتم و از دو تا نخ آلیزه بیبی بست استفاده کردم دوستان، ولی دوتا رو کامل استفاده نشده، اینقدرش هم اضافه مونده. از میل شماره 4 برای زمینه بافت استفاده کردم و از میل شماره 3.5 برای قسمت های حلقه آستین و این قسمت کلاه و همچنین این قسمت از میل شماره 3.5 استفاده کردم که کشباف جمع‌تر بیفته. دوستان امیدوارم که از بافت این لباس لذت ببرید و شما هم ببافید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت بکنید و از همه شما ممنون میشم و عضو کانال بشید تا هر هفته یه لباس کودک رو آموزش ببینید. خب اگر آماده هستید بافت لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این لباس من از میل شماره 4 میل سیمی استفاده کردم و از کانوای آلیزه بیبی بست استفاده کردم و این قسمت پشت لباس هست که من انقدر بافتم و الان میخوایم قسمت جلو رو هم دقیقا به همین اندازه و همین مدل رو ببافیم. 70 تا دونه باید سر بندازیم و 15 رج بافت کشباف دوتایی رو ببافیم که برای کسایی که مبتدی هستن من این رو هم توضیح میدم. 70 تا دونه که دوستان سر انداختیم، یک دونه از این قسمت و یک دونه از این قسمت رو برای حاشیه در نظر میگیریم و اونها رو برای دوخت ازش استفاده میکنیم، یعنی جزء مدلمون نیستش. خب این دونه اول رو در میارم و با 2 تا از رو شروع میکنم. 2 تا از رو، 2 تا از زیر. این رو تا انتها به همین شکل میبافم و دونه آخر رو هم حاشیه استفاده میکنم. خب الان 2 تا از زیر بافتم، نخم رو سمت خودم میارم، 2 تا از رو میبافم، دوباره 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. خب کشباف دوتایی کلا بافتش به این صورت هستش و هر رج بافت ها رو همون شکلی که میبینیم میبافیم. 2 تا از رو، 2 تا از زیر میبافیم تا 15 رج من این قسمت رو بافتم. من الان این 15 رج رو میبافم و این مدل رو که مدل حصیری هم بهش گفته میشه و یا شطرنجی هم، یک نوع شطرنجی هم هست، اینها رو براتون توضیح میدم. دوستان الان من 15 رج بافت کشبافم رو بافتم و الان میخوایم مدل رو شروع بکنم و براتون توضیح بدم. دوستان ببینید ابتدا از روی این بافتی که برای قسمت پشت هست براتون توضیح میدم و بعد توی بافت بهتون نشون میدم که چه کار باید بکنید. ببینید دوستان این بافت حصیری ما از هر کدوم از این گلا اگه در نظر بگیریم 4 تا دونه تشکیل شده. ببینید این قسمت 4 تا دونه، این قسمت 4 تا 4 تا 4 تا و بعد جابجایی دونه ها رو هم داریم. ببینید الان این قسمت که به صورت بافت ریکن هست، بعد از اینکه 3 تا بافت ریکن بافته شده بعد جابجا شده به صورت بافت های زیر، اینجا رو میبینیم و بعد دوباره این قسمت پایین که بافت ساده هستش و زیر رو نشون میده، قسمت بالا ببینید بافت های ریکن هست. یعنی بعد از چند رجی که بافته میشه مدل هامون جابجا میشه که این طرح رو به ما میده و یک دونه اول این قسمت و یک دونه آخر هم برای حاشیه هستش که در نظر گرفتیم و برای دوخت از اون استفاده میکنیم. خب الان توی بافت این رو بهتون نشون میدم.
خب دوستان الان بافت مدل رو شروع میکنیم. دونه اول که دونه حاشیه هست این رو در میارم نبافته و 4 تا دونه از رو میبافم. 1 2 3 4. خب 4 تا دونه از رو میبافم و 4 تا دونه از زیر. 2 3 4. دوباره 4 تا دونه از رو تا انتها به همین شکل است. این رج ببینید 1 2 3 4 تا از رو، 4 تا از زیر. 1 2 3 4. دوباره 4 تا از رو. 1 2 3 4. 4 تا از زیر. 1 2 3 4. 4 تا از رو. 2 3 4. به همین ترتیب تا انتهای رج 4 تا از رو 4 تا از زیر میبافیم. الان انتهای رج هستیم دوستان. ببینید 4 تا از زیر رو بافتم، 4 تا از رو، 3 4 و دونه آخر رو هم از زیر میبافم که دونه حاشیه هست و گفتم برای دوخت استفاده میکنم. ببینید الان این قسمت که 4 تا از رو 4 تا از زیر بود نمای روی لباس هست دوستان. یعنی همیشه یادتون باشه نمای روی لباس 4 تا از رو 4 تا از زیر هستش و بعد که حالا جابجا میشه اولش ممکنه 4 تا از زیر 4 تا از رو باشه. الان این قسمت که شروع بافت هستش 4 تا از رو شروع کردیم و الان رج پشت هستیم. پشت لباس هستش. ببینید رج پشت لباس از رو بافته میشه ولی بعضی از دونه ها رو باید از زیر ببافیم. ببینید دونه هایی که از رو میبینیم خب از رو بافته میشه. 4 تا دونه هایی که از رو هستش. ببینید الان این 4 تا دونه ها این قسمت از روه، خب از رو بافته میشه. ولی این 4 تا دونه که این قسمت اول هست، دونه اول که حاشیه در میارم، ببینید این 4 تا دونه هایی هستش که الان از زیر ما میبینیم. خب باید این 4 تا دونه، این 2 تا دونه وسط از رو فقط بافته بشه. دونه کناریش این دونه و این دونه از زیر بافته میشه دوستان. ببینید الان این دونه حاشیه رو در آوردم، این رو از زیر میبافم، 2 تا دونه وسطش رو از رو میبافم و دوباره این رو از زیر میبافم. الان رسیدم به 4 تا دونه از رو که گفتم از رو بافته میشه. خب این 4 تا دونه رو از رو میبافم. دوباره الان 4 تا دونه زیر میبینم. 1 دونه از زیر، 2 تای وسط از رو بافته میشه. کل بافت همین دو رج هستش دوستان. دونه های رو از رو میبافم، دونه های زیر که 4 تا هست، دونه اول و دونه آخر از زیر بافته میشه. 2 تا دونه وسط از رو هستش. دوباره 4 تا دونه از رو بافته میشه. رو 4 تا دونه زیر هست، 1 دونه از زیر، 2 تای وسط از رو و 1 دونه از زیر. ببینید دوستان توی این قسمت پشت کار رو هم بهتون نشون بدم. به این صورت هستش. یعنی این دونه هایی که از زیر گفتم الان میبافیم، این پشت لباس هستش دوستان. پشت لباس هم قشنگه ها. خب ببینید این دونه هایی که میگم از زیر میبافیم اینا هستش. ببینید این از زیر بافته شده، 2 تا دونه از رو، این از زیر، این 4 تا دونه رو هستش. الان ما این قسمت رو داریم میبافیم، پشت لباس هستش. خب الان رسیدیم به 4 تا دونه رو، از رو بافته میشه. 1 2 3 4. رسیدیم به 4 تا دونه زیر که دونه اول از زیر بافته میشه، 2 تا دونه وسط از رو و دونه آخر هم از زیر. دوباره به همین صورت تکرار میشه. 4 تا دونه رو از رو میبافم، دونه های زیر فقط 2 تا دونه وسط هستش که از رو بافته میشه. این 2 تا رو از رو میبافم، این دونه رو از زیر. 4 تا از رو میبافم،
یک دونه از زیر، دوتای وسط میشه رو، دونه آخر زیر. دوباره 1 2 3 4 تا دونه رو میبافم. این دونه از زیر، دوتا دونه وسط از رو، اینم از زیر. دوباره 4 تا دونه از رو. دوباره رسیدیم به 4 تا دونه زیر، یک دونه از زیر، دوتای وسط رو میشه، اینم از زیر و دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب الان رج پشت کار رو بافتم. دوباره رسیدیم به رج زیر کار، رج نمای لباس که الان براتون توضیح میدم. خب نمای لباس الان، نمای روی لباس الان به سمت من هستش. براتون توضیح دادم، گفتم که هر وقت به این قسمت رسیدید دونه اول رو در میاریم. اینجا 4 تا از رو، 4 تا از زیر بافته میشه دوستان. ببینید هنوز که دونه ها جابجا نشده. 4 تا از رو میبافم، 1 2 3 4 و 4 تا از زیر. قشنگ زیرا مشخص هستش. ببینید 4 تا از زیر، 4 تا از رو، دوباره 4 تا از زیر. توی این قسمت تغییری نمیکنه، همون 4 تا از رو 4 تا از زیر رو میبافیم. 4 تا از زیر، 4 تا از رو، 4 تا از زیر تا انتها به این شکل است این رج. خب الان رسیدیم به رج قسمت پشتی که تکرار هستش دوستان، یعنی اون دوتا رجی که براتون توضیح دادم اون رو یاد بگیرید دیگه، بقیهش تکرار هست. دونه اول رو در میارم، رج پشت هستیم. الان ببینید این 4 تا دونه 4 تا دونه زیر هستش، طبق همونی که براتون توضیح دادم میبافیم. دونه اول رو از زیر میبافیم، دو تا دونه وسط رو از رو و بعد دوباره این دونه رو هم از زیر میبافیم و دونه های رو بافته میشه. 4 تا دونه رو داریم، از رو میبافم. دوباره 4 تا دونه زیر میبینم، دونه اول از زیر بافته میشه. قشنگ دیگه الان اینجا مشخص هستش این گندمی که ادامه پیدا کرده دوستان، که باید از زیر بافته بشه و دو تا دونه وسط از رو. دوباره این گندمی که میبینید ادامه پیدا کرده از زیر. 4 تا دونه بعدی 4 تا دونه رو هستش، 4 تا دونه از رو بافته میشه. یعنی رج پشت لباس که رسیدید دوستان باید از رو ببافید، فقط این دو تا دونه هایی که این سمت و این سمت هستش باید از زیر بافته بشه. ببینید داره خودش رو نشون میده، ببینید اینا از زیر بافته میشه. خب الان این از زیر بافته میشه، دو تا دونه وسط از رو، این از زیر، ببینید مشخصه دیگه، دونه های رو از رو بافته میشه. الان این دونه از زیر بافته میشه، دو تا دونه وسط از رو، اینم ببینید از زیر، دوباره از رو، 4 تا دونه رو میبافیم. دوباره اینجا این از زیر، دو تا دونه وسط از رو، این از زیر، 4 تا دونه از رو. به همین ترتیب تا انتها این رو باید ببافیم. دو تا رو، این از زیر، 4 تا دونه رو میبافم. الان به 4 تا دونه زیر رسیدیم. این گندمی که ادامه داره از زیر هست، دو تا دونه وسط از رو، این از زیر، 4 تا دونه از رو، این از زیر، این دو تا دونه وسط از رو، اینم از زیر،
4 تا دونه از رو، 1 دونه از زیر، 2 تا از رو، 1 دونه از زیر و دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. خب الان دوباره ببینید مدل ما خودش رو به این شکل نشون داده. دوباره نمای روی لباس هستیم. ببینید قسمت نمای لباس الان به سمت ما هستش و دیگه اینجا 4 تا رو 4 تا زیر هست. اینا همه تکرار دوستان، فقط من الان دارم اینو میبافم که میخوام بهتون توضیح بدم که چطور بافتتون رو باید تغییر بدید، دونه ها رو تغییر بدید که به صورت شطرنجی در بیاد. الان ببینید این قسمت الان 2 تا بافت رکن بهتون داده، 1 2. ببینید این وسط رو هم 1 2. باید این رو ادامه بدیم تا 3 تا بافت رکن داشته باشیم. خب الان این قسمت رسیدیم، 4 تا از رو، 1 2 3 4. 4 تا از رو و 4 تا از زیر. دوباره 4 تا از رو، 4 تا از زیر. خب این قسمت رو به این شکل من میبافم، 4 تا از رو 4 تا از زیر. خب ببینید دوستان الان این رج رو من بافتم. این قسمت رو توجه کنید، این وسط رو ببینید 1 2 3 تا بافت رکن الان اینجا میبینیم، 1 2 3. وقتی که 3 تا بافت رکن که شد، این قسمت ببینید الان رج پشت کار هست. رج پشت کار رو هم باید ببافیم و بعد رج بعد باید دونه ها رو تغییر بدیم که به صورت بافت شطرنجی در بیاد. خب پس الان من رج رو هم میبافم طبق همون یعنی همون قبل میبافم. الان 4 تا دونه زیر رو میبینیم اینجا، درسته؟ دونه اول رو از زیر میبافم، 2 تا دونه از رو، دوباره این دونه‌ای که به صورت گندمی ادامه پیدا کرده از زیر میبافم، 4 تا دونه رو میبافم. یعنی هیچ تغییر خاصی نداره دوستان، همون دو رج اول رو که براتون توضیح دادم یاد بگیرید همین هستش. دوباره این رو از زیر میبافم، 2 تا دونه از رو، 1 دونه از زیر، 4 تا دونه. الان اینجا دونه های رو از رو بافته میشه. 2 تا رو میبافم، 1 دونه زیر، 4 تا دونه رو میبافم. یعنی رج پشت کار همه دونه ها از رو بافته میشه به غیر از این دونه هایی که به صورت گندمی قسمت میبینیم از زیر هستش. خب 4 تا دونه رو میبافم، این 4 تا دونه زیر هست از زیر، 2 تا دونه وسطش از رو، دوباره این از زیر، 4 تا دونه رو، دوباره این از زیر، 2 تا دونه وسط از رو، این هم از زیر، الان 4 تا از رو، این از زیر، 2 تا دونه وسط رو، از زیر، 4 تا از رو، از زیر، 2 تا دونه وسط از رو، زیر، 4 تا دونه از رو و این هم از زیر، 2 تا دونه از رو، این از زیر، دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. خب الان اینجا دقت کنید، بعد از اینکه 3 تا بافت رکنم تموم شد و رج رو هم بافتم، باید بیاین دونه هاتون رو عوض بکنید، یعنی جابجا بکنید به این شکل در بیاد. نگاه کنید، باید الان دونه ها رو جابجا بکنیم. این قسمت که بافت رکن میبینیم بالاش نگاه کنید ساده بافی شده، این قسمت که بافت زیر میبینیم بالاش بافت رکن میبینیم. الان جابجا شدن رو هم براتون توضیح میدم. خب دونه اول که حاشیه هست در میارم. خب
این قسمت الان بافت رکن میبینیم، درسته؟ خب باید 4 تا رو پس از زیر ببافیم. 1 2 3 4. خب این 4 تا رو ببینید به این شکل میبینیم، پس باید از رو ببافیم. به همین سادگی اینا رو جابجا میکنیم. مدل سختی نیست دوستان، فقط باید یه چند رج ببافید تا متوجه بشید. بعد دوباره به همین ترتیب دیگه ادامه پیدا میکنه. حالا 4 تا از زیر، بعد ببینید 4 تا از رو میشه. دو تا، 3 تا، 4 تا. دوباره این 4 تا میشن زیر. 1 2 3 4. این 4 تا که به این شکل هست میشه رو. 3 4. به همین ترتیب دوستان اینا رو جابجا میکنیم. 2 3 4. 1 2 3 4 تا از رو. 4 تا از زیر. 2 تا 3 تا 4 تا. یعنی خودش مشخص هستش، اصلا نشماریدم میشه. نگاه بکنید این 4 تا رو ببینید الان به شکل گندمی هست. خب از رو باید ببافیم. خودش نشون میده که تموم شده. بعد این 4 تا از زیر. دوباره این 4 تا از رو. این 4 تا از زیر. 4 تا از رو. این 4 تا از زیر. 1 2 3 4. این دونه باز شده، من درستش کنم. خب الان این 4 تا باید از رو ببافیم. بعد این قسمت هم دوباره دقیقا مثل همون قسمت پایین هستش، فقط دونه ها جابجا شده، وگرنه روش کار دوستان همون هستش، هیچ تغییری نمیکنه. خب الان رسیدیم به رج پشت کار. رج پشت کارم دقیقا مثل همین قسمت کارایی رو که انجام دادیم باید انجام بدیم، فقط دونه ها جابجا شدن. خب دونه اول رو در میاریم دوستان. ببینید الان به 4 تا دونه بعدی نگاه بکنید. 4 تا دونه بعدی تو این قسمت از رو هستش. گفتیم این قسمت باید از رو بافته بشه. خب از رو میبافم این 4 تا دونه رو. از رو بود دیگه، باید از رو بافته بشه. خب الان اینجا میرسیم به این 4 تا دونه‌ای که از زیر هستش. گفتم وقتی که برسید به 4 تا دونه‌ای که از زیر هست، دونه اول و دونه آخر رو باید از زیر ببافید و 2 تا دونه وسط رو از رو ببافید. خب این دونه رو بافتم. دوباره رسیدیم به 4 تا دونه از رو میبافم. دوباره 4 تا دونه از زیر هست. دونه سمت چپ و راستش رو از زیر میبافم. 2 تا دونه رو وسط رو از رو. دوباره 4 تا دونه از رو میبافم. ببینید 4 تا دونه زیر هست، این دونه از زیر بافته میشه. 2 تا دونه وسط از رو. هیچ فرقی با این قسمت نداره، فقط دونه ها جابجا شده. این رج رو میبافم. خب دوستان الان اون رج رو من بافتم. دوباره رسیدیم به نمای روی لباس هست. ببینید مدل رو طرف خودم هستش. این رو دوباره به صورت گفتیم 4 تا رو 4 تا زیر هستش. فقط باید دقت بکنیم ببینیم 4 تای اولی رو باید رو ببافیم یا زیر ببافیم که تو این قسمت چون دونه ها جابجا شدن ببینید مشخص هستش گندمی ها. باید این 4 تا دونه اول از زیر بافته بشه دوستان. 1 2 3 4 و این 4 تا دونه هم که به این شکل هستش باید از رو بافته بشه. 1 2 3 4. دوباره این 4 تا از زیر. 2
3 4 دوباره 4 تا از رو، دوباره 4 تا از زیر، 1 2 3 4 دوباره 4 تا از رو تا انتها به همین شکل هست. دوباره رج بعدم دقیقا همون کارهایی که قبلا انجام دادیم رو انجام میدیم و بعد فقط حواستون باشه بعد از اینکه بافت 3 تا بافت رکن بهتون داد و رج پشت کار رو هم بافتید، دوباره دونه ها جابجا میشه. دیگه کار خاص دیگه این نداره. فقط نگاه بکنید دوستان، این قسمت رو باید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا برای قسمت پشت بافتم. برای قسمت جلو هم دقیقا باید 11 تا از این بافت ها رو داشته باشیم. و بعد الان براتون سانت میزنم که چقدر باید ببافید. کلا با کشباف اگر حساب بکنم 22 سانتی متر کلا باید ببافید. 23 سانتی متر هم اگه خواستید یکم بلندتر بشه میتونید ببافید، ولی من همین 22 سانتی متر بافتم. 22 سانتی متر که بافتید بعد میایم حلقه آستین رو براتون توضیح میدم. دوستان عزیز، الان من یک تکه برای قسمت پشت بافتم و یک تکه هم برای قسمت جلو بافتم. این دو تکه دقیقا مثل هم هستش و الان رسیدیم به حلقه آستین که من قسمت پشت رو اول توضیح میدم و بعد قسمت جلو رو. خب ببینید، من میخوام یک رج در میون دونه کم بکنم، یک دونه کم بکنم از سمت چپ و یه دونه از سمت راست کم بکنم برای حلقه آستین و میخوام اینجا این دو تا دونه اول رو به عنوان حاشیه برای حلقه آستین و به صورت ساده بافی در نظر بگیرم و این قسمت هم این دو تا دونه آخر رو به این صورت در نظر میگیرم و دیگه قاطی مدل نمی کنم. ببینید الان این قسمتی هستش که دونه ها باید جابجا بشه، یعنی دونه هایی که از زیر هست این 4 تا دونه از رو بافته میشه و این 4 تا دونه از زیر بافته میشه و مدل رو همینطور ادامه میدیم. خب پس دونه اول رو در میارم و دونه دوم رو دیگه به مدل کار ندارم، از زیر میبافم این سمت و سمت بعد از رو بافته میشه، یعنی این دوتا ساده بافی هست و ادامه پیدا میکنه. و الان کم کردنم رو شروع میکنم، میام دوتا دونه بعدی رو دوتا یکی میکنم به این صورت. خب اولین کم کردن رو انجام دادم و بعد الان مدلم رو ادامه میدم. طبق مدل دونه ها باید جابجا بشه. الان یک دونه از این دونه های این 4 تایی مونده. خب این دونه از رو هستش، باید از زیر بافته بشه و بعد این 4 تا دونه ای که از زیر هست از رو بافته میشه. 1 2 3 4 و 4 تا دونه بعدی رو هم جابجا میکنم و این 4 تا از زیر بافته میشه. 2 تا 3 تا 4 تا به همین ترتیب دونه ها رو جابجا میکنم میبافم تا برسم به انتهای رج و اینجا هم کم کردن داریم. خب ببینید دوستان، الان رسیدیم به 2 4 این 5 تا دونه آخر. ببینید این دوتا که گفتیم برای حاشیه هست، ساده بافی هست، این دوتا هم که دوتا یکی میشه و این دونه میمونه که مثل همون دونه قبلی دونه رو جابجا میکنیم، از رو هستش، اینجا از زیر بافته میشه و این دوتا رو باید دوتا یکی بکنیم. بعد برای این قسمت دوستان، برای اینکه این گندمی که دوتا یکی کردیم درست در بیاد، این دوتا رو از میل خارج بکنید و جابجا بکنید. ببینید به این صورت جابجا بکنید و بعد دوتا یکی بکنید تا به این صورت گندمیمون در بیاد و بعد ببخشید و این دوتا دونه آخر رو هم دیگه از زیر بافته میشه. بعد حالا رج بعد دیگه کم کردن نداریم، مدل رو طبق همون نگاه میکنیم، مدلمون رو انجام میدیم و دیگه کم کردن نداریم. این دوتا دونه آخر یک دونش رو در دوتا دونه اول رو یک دونش رو در میاریم، دونه بعدی رو از رو میبافم و بعد دیگه از اینجا طبق مدل هست دوستان. ببینید این دوتا دونه از رو بافته میشه،
بعد الان رسیدیم به این قسمت، این 4 تا دونه هایی که از زیر هست، گفتیم به این صورت بافته میشه که دونه اول رو از زیر میبافم، 2 تا دونه بعدی از رو بافته میشه، دوباره دونه بعدی از زیر، 4 تا دونه از رو، این از زیر، 2 تا دونه وسط از رو، این از زیر، 4 تا دونه بعدی از رو. به همین صورت این رج رو میبافیم، این دونه از زیر، 2 تا دونه از رو، این دونه هم از زیر، 4 تا دونه از رو بافته میشه. خب این رو میبافم تا انتها. خب دوستان الان تو همین رج هستیم و رسیدیم به این 4 تا دونه آخر که این دوتا گفتیم ساده بافی هستش و بعد این 2 تا دونه ببینید از رو بافته میشه، این دوتا هم که اون رج از زیر بود، این یه دونه اینجا از رو بافته میشه و دونه آخر رو هم از رو میبافم. بعد رج بعد دوباره کم کردن داریم. خب یک دونه دوباره این قسمت سمت چپ، یه دونه سمت راست کم میکنیم. ببینید دونه اول رو در میارم، دونه دوم از زیر بافته میشه، این همینطور به صورت گندمی بالا میره و بعد این 2 تا دونه دوباره باید کور بشه دوستان. این 2 تا دونه رو کور میکنم، 2 تا یکی میکنم به همین شکل، ببینید به این صورت در اومد، 2 تا یکی میکنم و بعد دوباره مدلم رو ادامه میدم. خب الان مدلم باید 4 تا از رو ببافم، 4 تا از زیر، 1 2 3 4 تا از رو، 4 تا از زیر، به این صورت این رو میبافم. خب الان باید یک دونه هم از این سمت کم بشه. برای اینکه این سمت این گندمی منظم بالا بره باید این 2 تا دونه رو جابجا بکنیم، به این صورت جابجا بکنید و بعد این رو 2 تا یکی بکنید. این رو من جهتش رو درست کنم، بعد این رو 2 تا یکی بکنید و این 2 تا دونه آخرم که گفتم به صورت حاشیه هستش، به صورت ساده بافی هست، از زیر بافته میشه. خب شما باید کم کردن ها رو به همین صورت یک رج در میون انجام بدید تا کلا 7 تا دونه کم بکنیم، بعد دیگه کم کردن نداریم، همینطور مدلمون رو ادامه میدیم به اندازه مورد نظر که رسید دیگه بافت رو به انتها میرسونیم و من بعد بهتون میگم که چند سانت بافتم. دوستان من الان 7 تا دونه به همون صورتی که براتون توضیح دادم از این سمت کم کردم، 7 تا دونه هم از این سمت یک رج در میون کم کردم و الان ببینید بافت ما به این شکل در اومده. ببین کم کردنمون که انجام دادیم این سمت به این شکل در اومده و این سمت هم به این شکل در اومده. نگاه بکنید الان با دونه حاشیه 1 2 3 تا بافتمون به شکل بافت گندمی هست این سمت و 3 تا هم این سمت به شکل بافت گندمی هست. اینا رو باید به همین شکل ادامه بدیم. اینجا میشه یک رج از زیر یک رج از رو و دیگه کم کردن هم نداریم. کلا 70 تا دونه داشتیم، بعد 14 تا دونه کم شد دیگه، 7 تا از این سمت 7 تا از این سمت، الان 56 تا دونه روی میل باید باشه. و بعد نگاه کنید بعد از این 3 تا دونه الان بافت ما ابتدای کارمون با 3 تا از رو هست، اینجا 3 تا از رو هستش، اینجا دونمون یه دونه کم شده، اشکال نداره. این قسمت رو با این قسمت حواستون باشه که دونه هاتون 3 تایی شده و این دونه ها رو دیگه به هم نزنید که مثلا بخواید اینو 4 تایی بکنید و بعد این گندمی ها نظمش به هم میریزه و بافتمون زیباییش رو از دست میده. پس این 3 تای این سمت و اون سمت رو به شکل ساده بافی همینطور ادامه بدید، دیگه کم کردن انجام ندید. فقط اینجا مدلمون این قسمت 3 تایی شده و این قسمت هم 3 تایی شده دیگه. طبق مدل بافتتون رو باید ادامه بدید تا به اندازه‌ای که مورد نظرمون هست برسه. بعد من سانت میزنم بهتون میگم که چند سانت بافتم. خب دوستان الان میخوایم قسمت جلو رو، حلقه آستین و این قسمت وسط که برای دکمه هست رو براتون توضیح بدم.
قسمت جلو حلقه آستین که دقیقا مثل همون قسمت پشت هستش که براتون توضیح دادم که باز اینجا براتون میگم. و این قسمت هم ببینید من 6 تا دونه برای این قسمت وسط گذاشتم. این قسمتی هستش که اینجا دکمه و جا دکمه ها رو باید براش درست بکنیم. الان 32 تا دونه این قسمت هست و من یک علامت گذار گذاشتم. 6 تا دونه برای وسط در نظر گرفتم، یه علامت گذار گذاشتم و 32 تا دونه هم برای این قسمت در نظر گرفتم. این قسمت رو جدا می بافیم تموم که شد. بعد این قسمت نخ اضافه می کنیم و این قسمت رو بعد می بافیم. الان این رج رو براتون توضیح میدم. خب دونه اول رو در میاریم دوستان. ببینید از همین قسمت میخوام کم کردنم رو شروع بکنم برای حلقه آستین. این دونه رو در میاریم. گفتیم که دونه بعد ساده بافی هستش و به مدل کاری نداریم. این رو از زیر می بافیم و بعد دوتا یکی انجام میدیم. اولین دوتا کم کردنمون رو اینجا انجام میدیم و بعد مدلمون رو ادامه میدیم به همون صورتی که باید ببافیم. الان این قسمتی هستش که دونه ها باید جابجا بشه. الان اینجا یک دونه فقط مونده از این قسمت که از رو هستش و من اینجا این رو از زیر میبافم. 4 تا دونه از زیر هست، اینجا باید جابجا بشه دونه ها. 4 تا دونه رو از رو میبافم و بعد 4 تا دونه از زیر. 3 تا 4 تا 4 تا دونه از رو و بعد 4 تا دونه از 1 2 3 4 تا از رو بافتم. الان 4 تا باید از زیر ببافم. 3 تا 4 تا و بعد دوباره 4 تا از رو. 2 تا 3 تا 4 تا و 4 تا دوباره باید از زیر ببافم. 1 2 3 4. خب دوستان ببینید از اینجا به بعد من میخوام 2 تا دونه برای این قسمت، این 2 تا دونه رو به عنوان حاشیه برای این قسمت وسط در نظر بگیرم و دیگه مدل رو روش کار نمی کنم و به صورت ساده بافی میخوام ادامه پیدا بکنه. و اینجا یک دونه رو برای این 3 تا دونه رو کلا دوستان در نظر میگیریم برای این قسمت حاشیه و از زیر باید ببافیم. از همینجا شروع میکنیم و این رو از زیر میبافیم. 1 2 دیگه مدل روی این قسمت نمیزنیم. این 3 تا دونه و بعد این علامت گذار رو اینجا میزنیم. فعلا این قسمت من نمیخوام این رو کور بکنم. رج بعد این 6 تا رو کور میکنیم و بعد این رو طبق همون اینجا الان از زیر میبافم. دیگه به مدل توجه نکنید اینجا. و این 3 تا رو هم از رو میبافم. 2 تا 3 تا و این 4 تا رو از رو میبافم. یه دونه رو از زیر. اینجا دیگه به مدل کاری نداشته باشید و طبق همون ببافید و بعد علامت گذار رو بزنید. این 3 تا هم که گفتم برای حاشیه هست به این صورت از زیر میبافیم. اینا رو به طبق مدل نمیخواد ببافید. بعد از اینجا به بعد مدلمون رو ادامه میدیم. اینجا 4 تا دونه از زیر باید از رو بافته بشه. 1 2 3 4 و اینجا باید از زیر بافته بشه. اینجا باید اشتباه اینجا رو گفتم دوستان. اینجا باید مدلمون رو جابجا بکنیم. ببینید خب این 3 تا دونه که برای حاشیه است کاری نداریم، از زیر بافته شد. بعد از اینجا به بعد ببینید این دونه هایی که از زیر هست باید از رو بافته بشه. اینا باید از زیر بافته بشه. 1 2 3 4 از زیر بافته میشه. این 4 تا از رو. 2 3 4 و بعد دوباره این 4 تا از زیر. 1 2 3 4 همینطور تا آخر من این رو میبافم. 2 3 4 1 2 3 4 تا از زیر. 4 تا از رو. 2 3
4 و بعد دوباره به اینجا که رسیدیم خب اینجا کور کردنمون رو باید حواسمون باشه. خب این دونه اول که گفتیم حاشیه هستش، این دونه هم که از زیر بافته میشه، این دوتا دونه رو باید کور بکنیم. پس من این دونه رو الان این 4 تا از رو بافتم، این دونه از زیر بافته میشه و برای کم کردن این قسمت دونه هامون رو جابجا میکنیم که گندمیمون درست در بیاد. خب این دوتا رو از زیر میبافم به این صورت و بعد این به صورت ساده بافی هستش، از زیر بافته میشه. بعد در رج بعد دیگه کم کردن نداریم دوستان، فقط به این قسمت که رسیدیم باید این 6 تا دونه رو کور بکنیم. خب این رج رو من میبافم طبق مدلم. ببینید این دوتا خب از رو بافته میشه، اینجا اینم از رو هستش بافته میشه، این دونه از زیر بافته میشه، دوتا دونه از رو دیگه طبق مدل هست دوستان. ببینید از زیر این 4 تا دونه از رو بافته میشه، کلا رج پشت کار هستیم، دونه ها از رو بافته میشه به غیر از این دونه های گندمی اینجا هستش، دوتا از رو از زیر. خب من این رو میبافم تا برسم به قسمت وسط که بهتون بگم اونجا رو باید چجوری کور بکنید. از زیر خب این 4 تا از رو بافته میشه، 2 تا 3 تا 4 تا. بعد این 3 تا رسیدیم، این 3 تایی که نزدیک علامت گذار هستش گفتیم دیگه طبق مدل نیستش، ساده بافی هست. اون رج از زیر بود، این رج از رو بافته میشه. خب این 3 تا رو از رو بافتم، الان من این رو دیگه احتیاج ندارم، برمیدارم و اینا رو از سمت پشت ببینید جهت دونه ها رو تغییر میدم و به صورت 2 تا 1 اینا رو کور میکنم دوستان. به همین صورت اینم جهتش رو تغییر میدم که درست یعنی بتونم کور بکنم. خب این رو هم کور میکنم، بعد دوباره جهت این رو تغییر میدم، دوباره این رو 2 تا 1 میکنم به این صورت، دوباره جهت این دونه رو تغییر میدم و به همین صورت 2 تا 1 میکنم و کورش میکنم. اینجا این دونه رو هم کور میکنم و برای اینکه این دونه آخر کور بشه این علامت گذار رو بر میدارم و این رو به این صورت 2 تا 1 میکنم. الان این 6 تا و این دونه رو این سمت میندازم دوستان. الان این 6 تا دونه وسط رو کور کردم. خب الان این 6 تا دونه رو کور کردم و دیگه الان به این قسمت فعلا کاری نداریم، این رو بعدا میبافیم، اینجا نخ اضافه میکنیم و میبافیم. الان فقط این قسمت رو میبافیم دوستان به این صورت که دونه اول رو خب در میارم. این 3 تا دونه رو که گفتیم به عنوان این حاشیه این کنار در نظر میگیریم و ساده بافی هستش و این قسمت از رو بافته میشه به این صورت و بعد مدلمون رو ادامه میدیم. الان قسمت پشت لباس هستیم دوستان، قسمت پشت لباس هستیم، این 4 تا دونه از رو بافته میشه و اینجا الان این قسمت این دونه از زیر بافته میشه، 2 تا دونه وسطش از رو، این از زیر، 4 تا دونه از رو، بعد دوباره این دونه از زیر بافته میشه، دونه های گندمی هستش، بینش 2 تا دونه از رو هست، دوباره این از زیر، 4 تا دونه از رو، دوباره این دونه از زیر هست، 2 تا دونه از رو، 1 دونه از زیر و بعد این قسمت هم که از رو بافته میشه. خب الان دوباره سمت زیر رسیدیم، یعنی قسمتی که میخوایم دونه کم بکنیم دوستان. خب دونه اول که در میاریم، دونه دوم گفتم از زیر بافته میشه، ساده بافی هست، اون رج از رو بافتیم، این رج از زیر بافته میشه و بعد اینجا 2 تا 1 میکنیم به همین صورت
این رو دوتا یکی میکنیم و مدلمون رو ادامه میدیم. ببینید الان این قسمت باید 4 تا از رو 4 تا از زیر ببافیم. 4 تا از رو، 2 تا، 3 تا، 4 تا از رو 4 تا از زیر. دوباره 4 تا از رو و 4 تا از زیر. 3 تا، 4 تا. دوباره 4 تا از رو، 4 تا از زیر. خب الان این قسمت، این 3 تا رسیدیم. این 3 تا به صورت ساده بافی است. این قسمت از زیر بافته میشه. خب الان کلا باید این قسمت هم مثل در قسمت پشت 7 دونه به همین شکل کور بشه. ببینید این قسمت هیچ کار خاصی نمیخواد انجام بدید. به همین صورت کم کردن، زیاد کردن هیچی اینجا نداره. فقط حواستون باشه که این 3 تا دونه رو ساده بافی انجام بدید تا قسمت بالا و اینجا قسمت یعنی قسمت پشت که زیاد کردن نداریم. برای قسمت جلو که رسیدید کم کردن ندارید. قسمت که میخواید دونه کم بکنید به این صورت هستش دوستان. ببینید دونه اول که حاشیه هست، دونه دوم ساده بافیه، از زیر بافته میشه و بعد دوتا یکی میکنید. باید کلا 7 دونه از این قسمت کم بشه و بعد دیگه کم کردن نداره و بافتمون رو ادامه میدیم تا بالا میبافیم و بعد من بهتون میگم که چند سانت باید ببافید. خب دوستان این قسمت رو من بافتم رو ادامه دادم. 7 دونه این قسمت گفتم همونطوری که براتون توضیح دادم کم شد و بعد دیگه کم کردن نداشتیم. بافت رو ادامه دادم. این قسمت هم که به صورت ساده این 3 تا دونه رو بافتم. فقط دقت بکنید که ببینید این قسمت، این 3 تا دونه اول که ساده بافی هست، این قسمت دیگه دونه هامو برای مدل 3 تا شده. اینو دقت بکنید که این مدل رو مثلا 4 تایی نکنید که مدل به هم میریزه فرمش. اینجا 3 تا دونه هستش و بعد من انقدر این رو بافتم. ببینید اگر مدلم رو از اینجا بخوام بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 تا مدل هستش اینجا زدم و بعد با سانت هم بهتون میگم اگر از قسمت سرشونه سانت بزنیم تا ابتدای کار ببینید 33 سانتی متر شده و همین مقدار، همین تعداد کافی هستش و الان باید این قسمت رو ببافیم. این قسمت هم دقیقا مثل همین قسمت بافته میشه و باید از اینجا شروع بکنید دوستان. نخ رو اینجا آویزون وصل میکنم. خب نخ رو اینجا وصل میکنم و بعد بافتم رو انجام میدم. خب این 3 تا دونه به صورت بافت ساده هستش. از زیر میبافم 2 تا 3 تا و بعد این قسمت بافت رو ادامه میدم. اینجا 4 تا دونه از زیر هست، 1 2 3 4 و 4 تا dune از رو بافته میشه. 1 2 3 4 و بعد دوباره 4 تا dune از زیر بافته میشه. 4 تا dune از رو، 4 تا dune از زیر، 4 تا dune از رو، 4 تا. خب الان به این قسمت رسیدیم دوستان. باید این قسمت دونه کم بکنیم دیگه. ما اینجا این قسمت ها رو دونه کم کرده بودیم و الان اینجا باید دونه کم بشه. برای کم کردن دونه دوی این سمت این 2 تا دونه رو جابجا میکنیم به این صورت. نخم باز شده بود درستش کردم. این 2 تا دونه رو جابجا میکنم و بعد از زیر این رو کور میکنم. 1 دونه هم از این سمت کور شد و این دونه هم که گفتیم ساده بافی هست اینجا از زیر بافته میشه.
این دونه هم که حاشیه از زیر بافته میشه. دیگه از اینجا به بعد دوستان دقیقاً همین کارهایی که این سمت انجام دادیم رو انجام میدیم، میبافیم و بعد دونه ها رو لازم نیست کور بکنید، چون که میخوایم که سرشونه ها رو با استفاده از قلاب به همدیگه وصل بکنیم. و این قسمت رو من یه مقدار نخ رو اضافه چیدم برای وصل کردن. شما هم همین کار رو میتونید انجام بدید. و این قسمت هم که برای شروع هست نخ رو اضافه کردم، یه مقداری نخ رو گذاشتم که با استفاده از سوزن این رو بعد توی بافت مخفی میکنم. خب این قسمت رو هم من میبافم. دوستان الان قسمت جلو و پشت لباس آماده هستش و میخوایم سرشونه ها رو به هم دیگه وصل بکنیم. ببینید اول این تکه ها رو باید به این صورت قرار بدید که پشت لباس این سمت و این سمت هم پشت لباس باشه و بعد اینها رو روی هم دیگه قرار میدیم. ببینید از این قسمت 16 تا دونه رو جدا میکنیم. این 16 تا دونه برای سرشونه هستش و 9 تا دونه این قسمت میمونه که میخوایم قاطی یقه بکنیم و کلاه رو ببافیم. خب اینا رو داخل روی هم دیگه قرار میدیم و با استفاده از این نخی که اینجا گفتم اضافه تر بذارید، اینا رو به این صورت با استفاده از قلاب کور میکنیم. دونه اول رو ببینید به این صورت این دونه رو میگیریم و این دونه رو از داخل این در میاریم و این رو محکمش میکنیم به این صورت و یک دونه از دونه قسمتی که سمت خودم هست و یک دونه هم از قسمت زیر با هم میگیرم، میشه 3 تا دونه. ببینید 3 تا دونه میشه و بعد این رو با استفاده از قلاب در میارم از 3 تا دونه. الان دوباره یک دونه داریم، دوباره یک دونه از میل سمت خودم میگیرم و یک دونه از میل زیری میگیرم. به همین صورت تا انتها این کار رو انجام میدیم و بعد این 3 تا رو با هم یکی میکنیم. دوباره یک دونه از این قسمت، یک دونه از این قسمت میگیرم و 3 تا رو با هم یکی میکنم. این کار رو انجام میدیم تا این 16 تا دونمون تموم بشه دوستان. به همین صورت این رو ادامه میدم. خب الان این دونه آخر هستش که کور کردم. ببینید این رو هم داخل دونه های قسمت پشت قرار میدیم به این صورت. این نخ رو من سفت میکنم و این 9 تا دونه ای هم که برای قسمت جلو هست رو داخل میل قسمت پشتی میکنم. ببینید 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 7 8 9 و بعد الان این قسمت کامل شد و بعد باید این شونه رو هم دقیقا مثل همین قسمت انجام بدید. من این قسمت ها رو دوباره به هم وصل میکنم و بعد باید شروع بکنیم برای قسمت کلاه لباس رو ببافیم دوستان. الان قسمت هایی که با استفاده از قلاب به هم دیگه وصل کردیم دوستان، ببینید به این شکل در اومده. این قسمت رو هم من انجام دادم، به این شکل در اومده و این دونه هایی که روی میل هست میخوایم برای کلاه استفاده بکنیم. من از همین نخ استفاده میکنم برای بافت و بعد ببینید این قسمت ها سوراخ افتاده، باید هم دونه اضافه بکنیم توی این قسمت، هم که این سوراخ ها رو بگیریم. به این صورت دونه اضافه میکنیم. ببینید یک دونه باید برای این قسمت دونه اضافه بکنیم، یک دونه برای این قسمت، برای سوراخ ها هم باید دونه اضافه بکنیم تا این سوراخ ها گرفته بشه و 2 تا دونه هم برای قسمت پشت باید دونه اضافه بکنیم. خب به این صورت شروع میکنیم. بعد دیگه برای قسمت کلاه مدل نمی بافیم دوستان. کلاه به صورت ساده بافی هستش و از همین رج زیر رو شروع می کنم. ببینید 2 تا، 3 تا، 4 تا دونه می بافم و یک دونه اضافه می کنم. برای اضافه کردن دونه هم میتونید از همین دونه ای که این وسط هست رو میتونید بگیرید و به این شکل ببافید که سوراخ نیفته. ببینید به این صورت. اینجا یک دونه اضافه کردم، بقیه دونه ها رو میبافم تا برسم به
این سوراخ ها که باید اونجا هم دونه اضافه بشه تا سوراخ ها از بین بره. خب ببینید الان به اولین سوراخ رسیدم. ببینید این دونه دونه‌ای بودش که برای قسمت سرشونه اینجا استفاده کرده بودیم. باید نگاه بکنید ببینید که از کدوم قسمت باید دونه بگیرید. ببینید اگر از اینجا، از این نخ که اینجا هستش دونه بگیرید و این رو به این صورت ببافید، ببینید اینجا سوراخ بسته میشه، بعد دونه بعدی رو هم ببافید. خب بعد الان دوباره رسیدیم به سوراخ اینجا هم باید 2 تا دونه اضافه بکنید. میایم یک دونه میایم یه دونه از همین گندمی اینجا میگیریم، یه دونه از همین گندمی این قسمت میگیریم، ولی باید طوری ببافید که سوراخ از بین بره. به این صورت این دونه رو میبافم. الان یک دونه اینجا اضافه کردم، بعد یک دونه هم ببینید دوستان باید این قسمت اضافه بکنید. از همین پر گندمی من میگیرم و یک دونه هم این قسمت اضافه میکنم و بافتم رو ادامه میدم. الان به این شکل در اومد و بعد بافتم رو ادامه میدم. یه چند تا دونه از قسمت وسط میبافم. حالا شمارش دیگه نیازی نیستش، یه چند تا دونه میبافم و بعد باید این قسمت 2 تا دونه اضافه بشه. مثلا یک دونه اینجا اضافه میکنم، این دونه وسط رو میگیرم و بعد به این صورت این رو هم از زیر میبافم. الان قسمت پشتم یک دونه اضافه شد. دوباره چند تا دیگه میبافم و بعد دوباره یک دونه دیگه هم اضافه میکنم. الان قسمت پشت انقدر دونه مونده. بعد یک دونه هم این قسمت اضافه میکنم، این رو میگیرم به این صورت، یک دونه هم اینجا اضافه شد. حالا به روش دیگه ای هم که میتونید دونه اضافه بکنید. خب بعد ادامه میدم بافتم رو تا برسم به فضاهای خالی که اونجا هم باید دونه اضافه بشه. خب الان رسیدم دوباره به این فضای خالی دوستان. اینجا رو هم ببینید میام از همین قسمت، بعد نگاه بکنید دیگه ببینید کدوم قسمت رو بگیرید بهتر هستش. یک دونه از این قسمت دونه اضافه میکنم، به این صورت این رو میبافم و بعد دونه بعدی رو میبافم. دوباره این قسمت بعد 2 تا دونه اضافه بکنید. یک دونه از این قسمت میگیرم، دونه اضافه میکنم، یک دونه هم از همین پر این گندمی رو میگیرم و دونه اضافه میکنم. خب بقیه دونه ها رو میبافم از زیر. خب توی این قسمت هم باید یک دونه اضافه بشه، مثل همون قسمت و قسمتی که 9 تا دونه داشتیم. یک دونه این رو میگیرم به این صورت، بعد اینطوری میبافم. خب دیگه الان این سوراخ ها بسته شد، دونه هم اضافه کردیم. باید یه 3 رج به صورت ساده بافی این رو ببافیم. یعنی الان یک رج از رو میبافم، بعد یک رج از زیر، یک رج از رو، بعد دوباره رج زیر. براتون توضیح میدم که برای قسمت کلاه تقسیم بندی ها به چه شکل هستش. الان دونه هایی رو که اضافه کردیم و دونه هایی که روی میل بود با هم 54 تا دونه داریم دوستان. و اون 3 رج که ساده بافی بود رو من بافتم. ببینید از پشت به این صورت هستش. اونا رو بافتم و الان تقسیم بندی کردم. 12 تا دونه برای قسمت وسط کلاه گذاشتم که اینها ثابت هستش و میخوام قسمت این سمت و این سمتش دونه اضافه بشه، چون که این دونه هایی که الان این قسمت هست برای کلاه خب خیلی کم هستش و مدلی که میخوایم ببافیم باید یک کمی کلاه پهن‌تر بشه. پس 21 دونه این سمت قرار دادم، یک علامت گذار گذاشتم. 12 تا دونه برای قسمت وسط یه علامت گذار گذاشتم و 21 دونه هم برای این قسمت در نظر گرفتم. الان باید این رو ببافیم و این سمت و این سمت ها دونه اضافه بشه
که من الان براتون میبافم. بعد فقط توی یه قسمت زیر که داریم میبافیم باید دونه اضافه بکنیم، پشت کار دونه اضافه نمیشه دوستان. خب اینها ساده بافی هستش و این رو هم بهتون بگم که برای که این قسمت کلاه یه کمی یعنی خوبتر وایسه و بعد چون که ما میخوایم از این قسمت ها هم دونه بگیریم در انتها و کشباف ببافیم، بهتر هستش که اینجا ببینید اولین دونه رو که در آوردم دومین دونه رو از زیر بافتم، اینجا یه دوتا یکی بعد بکنیم. خب پس یک مرتبه این قسمت دونه کم کردیم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. از زیر میبافم تا برسم به علامت گذار که اضافه کردن دونه رو براتون توضیح بدم. این رو میبافم از زیر. خب الان رسیدم به این علامت گذار دوستان، دونه آخر رو هم بافتم. ببینید از این قسمت این نخ رو میگیرم به این صورت و به این شکل وارد میل میکنم و از این سمت این رو میبافم از زیر. الان اینجا یک دونه اضافه شد و علامت گذار رو این سمت میذارم. ببین دونه هایی که اضافه میشه توی این قسمت هستش. این 12 تا دونه ثابت میمونه. بعد این 12 تا دونه رو از زیر میبافم. از زیر میبافم تا به علامت گذار برسم و اون قسمت رو هم باید دونه اضافه بکنیم. خب علامت گذار رو این سمت میزنم 12 تا دونه رو که بافتم و یک دونه به این شکل. ببین میلتون رو به این صورت بندازید و بعد این رو از زیر ببافید. به این صورت میکنم که بتونم ببافم. خب این رو میبافم و بعد بقیه دونه ها رو میبافم تا به انتها برسم و اونجا هم باید یک دونه کم بشه برای لبه کلاه، یعنی جلوی کلاه میشه. کلا 3 مرتبه کم کردن داریم این قسمت. الان اولیش هست. خب الان ببینید این دونه حاشیه این که از زیر بافته میشه، اینجا باید دونه کم بکنیم. این دونه هایی که این سمت هست برای اینکه بهتر بیفته جابجا میکنیم و بعد دوتا یکی میکنیم. خب اینم دوتا یکی کردم، یک دونه هم از این سمت کم شد. اینا رو هم از زیر میبافم. خب رج پشت کار خاصی نباید انجام بدیم، تمام دونه ها رو از رو میبافیم. خب الان دوباره من رج رو که بافتم، این قسمت دوباره باید سمت چپ و راست این گیر علامت گذارها دونه اضافه بکنیم و این قسمت هم دوباره دونه کم بکنیم. الان دومین مرتبه هستش که میخوایم دونه کم بکنیم تو قسمت جلوی کلاه. خب دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو از زیر میبافم و دونه سوم و چهارم رو با هم دیگه یکی میکنم به این صورت و بعد بافتم رو ادامه میدم. از زیر میبافم به این صورت میبافم، یعنی دقیقا مثل همون رج زیر هستش که دونه کم کردیم و این قسمت دونه اضافه کردیم، قسمت وسط برای کلاه. خب اینا ساده بافی هست. خب دوباره رسیدم به این قسمت دوستان، قسمت علامت گذار. این نخ رو میگیرم به این صورت و از این سمت از زیر میبافم. خب الان دومین باره که دونه اضافه کردیم و بعد این 12 تا دونه ثابت هستش، از زیر بافته میشه.
اینا رو میبافم، علامت گذار رو این سمت میزنم و این قسمت هم دونه اضافه میکنم توی این قسمت. به این صورت دونه رو اضافه کنید و کمی رو گشادش بکنید که بتونید ببافید. به این صورت این رو میبافم و اون سمت بعد یک دونه کم بشه. خب به این قسمت الان رسیدیم. خب این دوتا دونه رو باید جابجا بکنیم. این دوتا رو به این شکل جابجا میکنم، از زیر کور میکنم. این دومین باری هستش که کور کردیم. خب رج رو کار خاصی نباید انجام بدیم، از رو میبافم، رج زیر دوباره این کارها رو باید انجام بدیم. خب دوستان دوباره توی این قسمت ببینید سومین بار کور میکنیم و آخرین مرحله هستش که توی این قسمت ها کور کردن داریم، ولی توی این قسمت اضافه کردنمون ادامه پیدا میکنه تا به اندازه لازم برسه که من بعد بهتون میگم که چقدر باید ببافید. دونه اول رو در میاریم، دوباره دونه دوم از زیر بافته میشه و دوتا یکی میکنیم. این الان سومین باری هستش که توی این قسمت من دونه کم کردم و آخرین بار هستش، یعنی رجهای زیر که رسیدیم دیگه نیازی نیستش که اینجا دونه کم بکنیم، همین سه تا کافی هستش. دوباره اینها رو ادامه میدم و زیاد کردنمون هنوز ادامه داره. میبافم. دوباره این قسمت دوباره باید دونه اضافه بکنیم. دوستان نگاه کنید دوباره مثل همون سری قبل اضافه کردنمون هیچ تغییری نمیکنه، به همون صورت دونه رو اضافه میکنم. 12 تا دونه دوباره ثابت هستش. من این رج رو هم میبافم و بعد دیگه بقیه رج ها که کور کردن این قسمت ها نداره باید یه چند رجی ببافیم، دونه ها رو اضافه بکنیم قسمت وسط. خب این قسمت هم دوباره دونه اضافه میکنیم. خب دوباره این قسمت دونه کم میکنیم و سومین بار هستش که دونه کم کردیم این قسمت هم و آخرین بار هست. دوتا یکی میکنم و بعد اینا رو از زیر میبافم. خب قسمت های پشت کار خاصی نداره، همه رو از رو میبافیم. قسمت زیر که رسیدیم سمت این سمت و این سمت دونه اضافه میشه، بعد یه چند تا دونه باید اضافه بکنیم که من اضافه کردن رو انجام میدم و بعد بهتون میگم که چند تا دونه اضافه کردم. فقط حواستون باشه که دیگه کم کردن این قسمت ها نداریم. دوستان الان من 14 تا دونه این سمت اضافه کردم، 14 تا دونه هم این سمت اضافه کردم. اگر از این قسمت بخوام اندازه بگیرم کلا ببینید از این قسمت ابتدا یک کار 10 سانتی متر هستش و بعد باید اینجا دیگه دونه کم بکنیم. این قسمت رو من بافتم از زیر و رسیدم به این قسمت. ببینید باید از این قسمت ها یک دونه کم بشه، از این قسمت هم یه دونه کم بشه، ولی این 12 تا دونه وسط ثابت هستش. الان یک دونه مونده که مثلا الان رسیدم به این خط، به این سنجاقه، یک دونه رو نمی بافم، درش میارم، این سنجاق رو در میارم
و یک دونه از دونه های این سمت رو با یک دونه از دونه های وسط رو با هم دیگه باید کور بکنم. خب برای اینکه گندمی ما درست در بیاد دوستان، این سمت دونه ها رو جابجا بکنید. به این صورت دونه ها رو جابجا بکنید و از زیر این دوتا رو کم بکنید و بعد سنجاق رو جدا کننده رو این قسمت میذارم. الان این دونه جز دونه های 12 تای وسط حساب میشه. الان یک دونه، بعد از زیر میبافم 2 تا، 3 4 5 6 7 8 9 10 11. به دونه 12 که رسیدید این سنجاق رو من باز میکنم. به این صورت هم میشه که دونه رو دیگه در نیارید. این سنجاق رو باز میکنم، این سمت میذارم و این دوتا رو با هم از زیر یکی میکنم. اینو این سمت نمیذارم. اول این دوتا رو کور میکنم، بعد این قسمت میذارم. ببینید الان این قسمت وسط 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا هستش. یک دونه از این دونه های این سمت کم شده و بعد اینا رو از زیر میبافم. این قسمت رو از زیر میبافم، قسمت پشت رو از رو میبافم، کم کردن نداریم. دوباره رسیدیم به قسمت زیر، یک دونه از این سمت یک دونه از این سمت، به همین روشی که اینجا انجام دادیم دونه کم میکنیم. 5 مرتبه باید دونه کم بشه. 5 تا این قسمت کم میشه، 5 تا این قسمت، و بعد براتون توضیح میدم که چه کار باید بکنیم. خب دوستان الان 5 تا دونه از این سمت کم کردم، 5 تا دونه هم از این سمت کم کردم، یعنی کلا 10 تا دونه این قسمت کم شده و الان بازم کم کردن داریم ولی به صورت رفت و برگشت هستش که این حالت کلاه به خودش بگیره. الان باید این قسمت رو ببافیم تا برسیم به این علامت گذار دومی. خب این قسمت ها رو من از زیر می بافم. این قسمت کور کردن ادامه پیدا میکنه تو رچ های زیر و تا مرحله‌ای که تمام دونه ها دیگه به پایان برسه، دونه هایی که این قسمت هستش. به این قسمت کاری ندارم، باز میبافم اینا رو. این 12 تا دونه رو میبافم. به دونه 12 که رسیدیم دیگه به اینا هم احتیاجی نداریم، چون که اینجا یه فضای خالی میفته، مشخص میشه. وقتی که به دونه 12 رسیدید دوستان، این دونه 12 رو با یک دونه از دونه های این سمت با هم کور میکنید. به این صورت کور میکنیم و بر میگردیم. توی این قسمت بافتمون رفت و برگشت هستش برای اینکه کلاهمون درست بشه. بعد دونه اول رو نبافته روی میل میندازم و از رو میبافم. این قسمت رو از رو میبافم و میرسم به دونه 12 این قسمت. این رو هم در میارم، دیگه به اینا احتیاجی نداریم. خب به این دونه آخر که رسیدم با یک دونه از دونه های این سمت با هم دیگه از رو هستش دیگه، از رو کور میکنیم و بر میگردیم.
ببینید الان دیگه اینجا یه فضای خالی افتاده که مشخص هستش، به خاطر همین دیگه علامت گذارها رو من برداشتم. ببینید الان اینجا 2 4 6 8 10 12 این 12 تا دونه اینجا دوباره ثابت هستش. خب الان دوباره همین کار رو باید انقدر تکرار بکنیم تا دونه های سمت چپ و سمت راست یکی یکی از بین بره، یعنی کم بشه. خب اینا رو از زیر میبافم تا برسم به دونه آخر. ببینید اینجا به دونه آخر رسیدم. برای اینکه فرم بافتمون درست در بیاد این دونه رو جهتش رو به این صورت بکنید که گندمیمون مرتب در بیاد و بعد یک دونه از این یک دونه از این سمت با هم دیگه کور میشه. دوباره برمیگردیم دونه اول نبافته روی میل میندازم و الان رج رو هستیم. دونه ها رو از رو میبافم به این صورت تا برسم به دونه آخر. خب الان رسیدم به دونه آخر. اینو نگاه بکنید، اگه ببینید جهتش درست نیست جهتش رو درست بکنید. درست بودش برای من. بعد این رو با یک دونه از دونه های این سمت با هم از رو کم بکنیم و بعد دوباره برمیگردیم. دوستان دیگه بقیهش تکرار هستش. ببینید الان دوباره دونه اول رو میگیرم، اینا رو از زیر میبافم تا برسم به یک دونه آخر. و بعد این دونه رو جهتش رو درست میکنم، با دونه این سمتی از زیر کم میکنم، دوباره برمیگردم. این کار رو دوستان تکرار میکنید. یک دونه از این سمت یک دونه از این سمت کور میشه تا دونه ها به پایان برسه و همه دونه ها رو دیگه این قسمت 12 تا رو هم کور میکنیم. دوستان کلاه رو همونطوری که براتون توضیح دادم دونه ها رو کور کردم و به این شکل در اومد و در انتهای هم این 12 تا دونه که موند رو به طور ساده کور کردم. بعد این قسمت رو ببینید من دونه گرفتم و کشبافش رو بافتم. این قسمت رو براتون توضیح میدم که چطور باید دونه بگیرید و ببافید. اول میخوام این قسمت رو ببافم، کشبافش رو براتون توضیح میدم. ببینید دوستان این قسمت این همون 6 تایی هستش که اینجا کور کرده بودیم. ببینید این 4 تا دونه این قسمت، یک دونه اینجا، یک دونه اینجا، اینجا 6 تا دونه. میخوایم دونه بگیریم باید از این قسمت نخ رو اضافه بکنیم، دونه بگیریم تا برسیم دوباره به این قسمت که الان دونه گرفتن رو براتون توضیح میدم. خب از همین قسمت ابتدا اینجا من یک دونه با استفاده از قلاب یک دونه میگیرم به این اینجا. اگه این شکلی بگیریم گشاد در میاد. ببینید به این صورت دونه رو بگیرید، به این صورت یک دونه میگیرم به این شکل و بعد دونه دوم رو ببینید از این قسمت دونه رو میگیرم. هر دو تا دونه ای که گرفتید باید از این قسمت هایی که اینجا گره هایی که درست شده از اینجا هم دونه بگیرید وگرنه دونه هاتون کم میادش. ببینید الان من یک دونه از این قسمت گرفتم، یک دونه هم از اینجا میگیرم. ببینید از این قسمت دوباره دو تا دونه به این شکل میگیرم، یک دو و یک دونه هم از این قسمت وسط که این دوتا گندمی ها رو به هم دیگه وصل شده محل اتصالشون هم یک دونه دیگه میگیرم. بعد دونه هایی رو که گرفتید هر چند تا دونه ای که با قلاب گرفتید رو داخل میل سیمیتون بکنید. بعد حواستون باشه این قسمت که میخواید ببافید من میل سیمی شماره 3.5 استفاده کردم که کشبافم جمع تر وایسه. شما هم همین کار رو میتونید بکنید. خب بعد دوباره
تا انتها به همین شکل باید دونه بگیرید دوستان. دوباره از هر گندمی یک دونه میگیرم، بعد 2 تا دونه و از محل اتصالشون هم باید یک دونه بگیرید. از این قسمتی که این 2 تا گندمی ها به هم دیگه وصل شده، گره هایی که درست شده هم باید یک دونه بگیرید. به این صورت. بعد دوباره 1 2 و از محل اتصال به این شکل تا انتها به همین شکل دونه رو میگیرید. فقط این قسمت وسط این 6 تا دونه رو نباید دونه بگیرید دوستان من کل قسمت ها رو دونه گرفتم. الان از این قسمت وسط که 12 تا دونه هستش، 63 تا دونه این سمت شد، 63 تا دونه هم این سمت شد و از همینجا باید شروع بکنیم کشباف 2 در 2 رو ببافیم. ببینید یک دونه رو برای حاشیه من در نظر میگیرم و با 2 تا از زیر شروع میکنم بافتم رو. 2 تا از زیر، 1 2 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. این رو تا انتها باید به همین شکل ببافید. 2 تا از زیر، 2 تا از رو ببافید و 3 رج به این شکل میبافیم و بعد جا دکمه رو براتون توضیح میدم. دوستان الان من 3 رج کشباف 2 در 2 رو بافتم و میخوام الان از رنگ سفید استفاده بکنم و اینجا جا دکمه ها رو هم بزنم. 2 رج از رنگ سفید استفاده میکنم. خب دونه اول رو میبافم چون که رنگم رو تغییر دادم. دونه اول رو میبافم، 2 تا دونه بعدی از زیر بافته میشه. 1 2 از زیر هستش، 2 تا دونه از رو هست و اولین جا دکمم رو میخوام این قسمت بزنم. میام این 2 تا رو 2 تا یکی میکنم و یک ژوته میزنم و بافتم رو ادامه میدم. اینا از رو هست، 2 تا از رو، 2 تا دونه، 3 4 5 6 7 8 9 10 تا دونه میبافم و دومی جا دکمه رو هم میزنم. میام 2 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم و بافتم رو ادامه میدم. کلا 2 تا دکمه میخوام بذارم اینجا. کشبافم رو با رنگ سفید ادامه میدم و 2 رج با رنگ سفید کشباف رو میبافم. به این صورت 2 رج کشبافم رو میبافم با رنگ سفید. وقتی 2 رج رنگ سفید رو بافتیم دوباره از همین رنگ خاکستری استفاده میکنم و 3 رج به صورت کشباف دوباره این رو میبافم و بعد دیگه بافتمون تموم میشه دوستان. ببینید چون نخ رو میخوام عوض بکنم اولین دونه رو هم میبافم. به این صورت رنگ رو تغییر میدم و اینجا اولین جا دکممون هست. از زیر 2 تا از رو. این هم دومی جا دکمم. این رو من به این شکل میبافم. 2 تا از رو. به همین ترتیب دوستان 2 رج یا 3 رج باید ببافیم تا بافتمون به اتمام برسه و بعد به کور کردن رو براتون توضیح میدم. دوستان بعد از رنگ سفید من 3 رج هم کشبافم رو با رنگ خاکستری بافتم و الان میخوام این رو دیگه کور بکنم. برای کور کردن میتونید از این روش استفاده بکنید.
دونه اول رو در میارم. ببینید دونه دوم از زیر هستش، این رو از زیر میبافم و بعد از زیر دونه قبلی این رو میکشم بیرون. دوباره دونه بعد از زیر هست، از زیر میبافم و از زیر دونه قبلی این رو میکشم بیرون به این صورت. دونه بعد از رو هستش، از رو میبافم و از زیر دونه قبل میکشمش بیرون. دونه بعد هم از رو هستش و به این صورت اینا رو تا انتها این رو به این صورت میبافید. دونه بعد از زیر هست، از زیر میبافم و بعد از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. دونه بعد هم از زیر هست. خب این رو تا انتها به همین شکل من این رو کور میکنم. دوستان این قسمت ها رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم من کور کردم، به این شکل در اومده و فقط باید الان این قسمت ها دوخته بشه، این قسمت وسط. من وقتی که این رو کور کردم یک مقدار نخ اضافه گذاشتم که برای دوخت ازش استفاده میکنم. ببینید این قسمتی هستش که جا دکمه داره. این دوتا جا دکمه هایی که گذاشتیم اینا باید رو قرار بگیره. خب این رو از همینجا به این صورت قرار میدیم. ببینید این نخ رو اول من میارم رو، این رو به این صورت میذارم و این رو هم میذارم روی به این صورت و بعد اینا رو به هم دیگه وصل میکنم با استفاده از سوزن. ببینید با استفاده از سوزن این سه تا قسمت رو میدوزم. یه گندمی از این، یه دونه وسطی و یه دونه از زیری میگیرم به این صورت. اینا دوخته میشه به هم دیگه. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. اینجا دکمه ها رو میدوزیم، جا دکمه ها به این شکل و کلاه ما ببینید به این صورت هستش دوستان. اینجا که دکمه ها رو بدوزم براتون نشون میدم. کلاه به این شکل وای میسته و دو تا دکمه هم اینجا میخوره. من دکمه ها رو میدوزم و بعد این قسمت رو هم براتون توضیح میدم. دوستان من دکمه های این قسمت رو دوختم. ببینید الان به این شکل در اومده و این قسمت پشت رو هم که دوختم ببینید قسمت پشت لباس هم به این صورت هستش. و بعد الان میخوام حلقه آستین رو براتون توضیح بدم. این قسمت رو ببینید 34 تا برای این قسمت من دونه گرفتم، 34 تا هم برای قسمت پشت دونه گرفتم و 3 رج رو با رنگ خاکستری اینجا بافتم و 2 رج سفید، دوباره 3 رج خاکستری رو بافتم و الان این قسمت رو براتون توضیح میدم. از همین قسمتی که برای سرشونه هستش شروع میکنیم به دونه گرفتن و با استفاده از میل سیمی کوتاه اون رو گرد بافی میبافیم. ببینید از همین دونه گندمی اول که برای سرشونه هستش من دونه میگیرم. ببینید یه کمی اولش به این صورت. ببینید اولین دونه رو از همین قسمت میگیرم. با استفاده از قلاب هم میتونید. ببینید هر 3 تا گندمی، هر 2 تا گندمی که میگیرید
دوتا، باید یک دونه هم بیایید از اتصال بین گندمی ها دونه بگیرید. ببینید اتصال بین گندمی ها این قسمت منظورم، اینجا رو هم یک دونه میگیرید به این صورت. دوباره از گندمی بعدی 1 2 و یک دونه هم از محل اتصالش از این وسط. ببینید از این قسمت یک دونه هم، اینو من بیشتر باز میکنم به متوجه بشید. حالا اگر بخواید که بهتر بگیرید با استفاده از قلاب دوستان، قلاب رو این وسط فرو میکنیم و گندمی رو که گرفتیم وارد میلمون میکنیم. دوباره به همین ترتیب 1 2 تا از این گندمی ها میگیریم. ببینید حواستون باشه دونه ها رو طوری بگیرید که این حاشیه این قسمتتون منظم در بیاد و بعد یک دونه هم از محل اتصال از این قسمت. ببینید از همین قسمت هم میتونید بگیرید. به این صورت تا انتها به همین صورت که دونه بگیرید. برای من 34 تا دونه شده و 34 تا همون قسمت هستش و بعد به صورت کشباف 1 در 2 در 2 2 تا از زیر 2 تا از رو ببافیم. من براتون توضیح میدم. خب دوستان بعد از اینکه دونه ها رو گرفتید ببینید الان باید کشباف 2 در 2 ببافید. این نخی که اضافه کردید رو با این نخ گره بزنید. بعد اینجا میشه ابتدای رج. میتونید یه علامت گذار هم بزنید ولی خب مشخص هستش که اینجا که سرشونه هستش ابتدای رج هست و شروع کنید با 2 تا از زیر 2 تا از رو. 2 تا از زیر 2 تا از رو، 2 تا از زیر 2 تا از رو. 3 رج با همین رنگ باید ببافیم و تو گرد بافی کشباف رو به کلا دونه ها رو به همون صورتی که میبینید ببافید. زیرها رو از زیر ببافید، روها رو از رو ببافید. این تفاوتی نمیکنه دوستان. و بعد 3 رج که بافتید نختون رو عوض بکنید. ببینید این قسمت من 2 رج رو با سفید بافتم که البته این سلیقه‌ای هستش و خودتون میتونید یک رنگ هم ببافید. و بعد دوباره بعد از این 2 رج دوباره 3 رج از همین رنگ استفاده کردم و کور کردم. من اینا رو میبافم و دیگه بافتمون به انتها میرسه دوستان عزیز. این قسمت رو هم من همونطور که براتون توضیح دادم بافتم و کور کردم و 2 تا حلقه آستین ها هم به پایان رسید و الان اندازه ها رو بهتون میگم. ببینید از قسمت سرشونه تا ابتدای کار 33 سانتی متر شده و از زیر بغل تا ابتدای کار 22 سانتی متر هستش. پهنای لباس دوستان 27 سانتی متر شده. این لباس برای کودکی که 1 ساله هستش مناسب شده دوستان. شما با اندازه گیری میتونید این رو برای سایز بزرگتر هم ببافید. بعد دیگه کار خاص دیگه ای نیستش. امیدوارم که از این بافت خوشتون اومده باشه، شما هم ببافید و لذت ببرید و اگر خوشتون اومد با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید و عضو کانال بشید که هر هفته یک لباس رو بتونید یاد بگیرید دوستان. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. همه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.